سلام، امیدوارم که حالتون خوب باشه. توی این ویدیو میخوایم این بوکمارک خوشگل رو با همدیگه ببافیم که من برای بافت این بوکمارک از نخ غزال بیبی کتان استفاده کردم که اینم مشخصات نخ هست همطور که میبینید و ضخامت نخ هم که به این صورته و قلاب شماره 2.5 میلیمتر. نکته خاصی نداره، بریم که با هم دیگه ببافیمش. برای شروع اول نخمون رو گره میزنیم و روی قلابمون سر میندازیم و شروع کنیم به زنجیره زدن و 16 تا زنجیره میزنیم به این شکل. 16 تا زنجیره رو زدم و حواستون باشه که اینجا توی این قسمت که اول رج هست زنجیراتون رو یکم شلتر ببافیم که بافتتون راحت تر بشه. برای بافت درجه 1 ما میخوایم بافت رو از این پایه دوم شروع کنیم. پایه اول رو رها میکنیم از بافت پایه دوم و اینو میاریم طرف پشت بافت و بافت رو میخوایم داخل این حلقه های پشتی ببافیم. قلاب میاریم داخل این حلقه پشتی، نخ میگیریم و پایه کوتاه میبافیم. این بافت رو تکرار میکنیم تا آخر رج و ما باید 14 تا پایه رو به همین شکل داخلشون هر کدوم یک پایه کوتاه ببافیم. 14 تا پایه کوتاه رو بافتم. اینجا یه دونه زنجیره باقی میمونه. توی این زنجیره آخر میایم 2 تا پایه کوتاه میبافیم. به اصطلاح افزایشی میبافیم. این یک، اینم 2 و در مجموع پایه های ما میشه 16 تا پایه. یه دونه زنجیره میزنیم، کار رو برمیگردونیم برای بافت رج 2 و 14 تا پایه کوتاه میبافیم به این شکل. چهارده تا پایه کوتاه رو که بافتم، این 2 تا پایه آخر رو کاهش میدم، یعنی داخل پایه اول میرم نخ میگیرم میام بیرون، داخل پایه دوم نخ میگیرم میارم بیرون. حالا 3 تا حلقه روی قلاب دارم، 3 تا رو با هم یکی میکنم و اینجا یک پایه بافته میشه. پایین رج ما 15 تا پایه داریم. دوباره زنجیره میزنیم، کارو برمیگردونیم برای بافت رج 3. توی رج 3 ما اول رج کاهش داریم، یعنی 2 تا پایه رو با هم یکی میکنیم. داخل اولی میریم نخ میگیریم، داخل پایه دوم میریم از زیر هر 2 تا گندمی نخ میگیریم. حالا 3 تا حلقه روی قلاب رو با هم یکی میکنیم و اینجا 2 تا پایه تبدیل میشه به یک پایه و بعد 12 تا پایه کوتاه رو ثابت میبافیم، یعنی ما 12 تا پایه روی هر پایه یک پایه کوتاه میبافیم به این شکل. 12 تا پایه کوتاه که اینجا بافتم، پایه آخر رو افزایش میدم، داخل یک پایه 2 تا پایه کوتاه میبافم به این شکل، 1 و 2. پایین رج ما 15 تا پایه داریم. یه دونه زنجیره میزنیم، کارو برمیگردونیم برای بافت رج 4. 13 تا پایه رو اول ثابت میبافیم. از همین پایه اول شروع کنیم، روی هر پایه یک پایه کوتاه میبافیم تا 13 تا پایه. 13 تا پایه کوتاه رو که این قسمت بافتم، حالا اینجا ببینید 2 تا پایه باقی میمونه و کاهش میدیم این 2 تا پایه رو. از هر پایه یک نخ میگیریم و بعد حلقه روی قلاب رو با هم یکی میکنیم و 2 تا پایه رو تبدیل میکنیم به یک پایه. برای بافت رج 5 اینجا ما 3 تا زنجیره میزنیم، 1 2 3. حالا کار برمیگردونیم، از زنجیره دوم شروع به بافت میکنیم و 2 تا پایه کوتاه روی هر کدوم از این زنجیرها میزنیم. زنجیره اول یک پایه کوتاه، زنجیره دوم پایه کوتاه دوم. حالا اینجا 13 تا پایه کوتاه میبافیم، هر پایه یک پایه کوتاه داخلش میبافیم تا 13 تا پایه. 13 تا پایه رو که بافتیم، آخر رج یک پایه میبونه. این پایه رو افزایش میدیم، 2 تا پایه کوتاه،
توی یک پایه میبافیم و پایان رج ما باید 17 تا پایه داشته باشیم. یه دونه زنجیره میزنیم، کار رو برمیگردونیم. برای بافت رج 6 ما شروع به بافت پایه کوتاه میکنیم. روی هر پایه یک پایه کوتاه میبافیم تا اینکه 16 تا پایه کوتاه بافته باشیم. 16 تا پایه کوتاه رو که بافتم، اینجا یه دونه پایه باقی میمونه که این پایه رو افزایش میدیم. 2 تا پایه توی یک پایه میبافیم. پایان رج 6 ما باید 18 تا پایه داشته باشیم. زنجیره میزنیم 2 تا و از پایه دوم شروع به باف کنیم. زنجیره دوم یک پایه کوتاه داخلش میبافیم. کار رو برمیگردونیم. رج 7 رو میخوایم ببافیم و از همون اول شروع به پایه کوتاه میکنیم، بافت پایه کوتاه میکنیم و 18 تا پایه کوتاه میبافیم. 18 تا پایه کوتاه رو که این قسمت بافتیم، ما پایان رج 7 باید 19 تا پایه داشته باشیم. یه دونه زنجیره میزنیم، کار رو برمیگردونیم. رج 8 17 تا پایه کوتاه میبافیم. از همون پایه اول شروع کنیم، روی هر پایه یک پایه کوتاه میبافیم تا اینکه 17 تا پایه کوتاه ببافیم. 17 تا پایه رو که بافتیم، پایان رج 2 تا پایه میمونه. این دوتا رو به صورت کاهشی میبافیم، یعنی دوتا رو با هم یکی میکنیم. از هر پایه یک نخ میگیریم، 3 حلقه روی قلاب رو با هم یکی میکنیم و در نهایت یک پایه داریم. پایان رج 8 ما باید 18 تا پایه داشته باشیم. زنجیره میزنیم، کار رو برمیگردونیم. رج 9 اول رج کاهش داریم، میایم 2 تا پایه رو با هم یکی میکنیم. بعد این قسمت 16 تا پایه کوتاه میبافیم تا آخر رج. 16 پایه رو که تا این آخر بافتم، پایان رج 9 من 17 تا پایه دارم. زنجیره میزنم، کار رو برمیگردونم. رج 10 دوباره اول رج ما کاهش داریم، 2 تا پایه رو با هم یکی میکنیم و بعد 12 تا پایه کوتاه این قسمت میبافیم. 12 پایه کوتاه رو که بافتیم، اینجا حالا یه دونه کاهش داریم، 2 تا پایه رو با هم یکی میکنیم به این شکل. بعد 2 تا زنجیره میزنیم. پایان رج 10 ما باید 14 تا پایه داشته باشیم. رج 11 ما اینجا روی این زنجیره دوم اول یه دونه پایه کوتاه میبافیم، کار رو برمیگردونیم و این قسمت 14 تا پایه کوتاه میبافیم که پایان رج 11 ما باید 15 تا پایه داشته باشیم. برای بافت رج 12 من اینجا یه دونه زنجیره میزنم، کار رو برمیگردونم. اول رج کاهش دادیم، 2 تا پایه رو با هم یکی میکنیم و بعد این قسمت 12 تا پایه کوتاه میبافیم به این شکل. 12 تا پایه رو که بافتم، اینجا پایان رج یه دونه پایه میمونه که به صورت افزایشی میبافیمش، یعنی 2 تا پایه توی یک پایه میبافیم. این یک، اینم 2. بعد 2 تا زنجیره میزنیم. پایان رج 12 باید 15 تا پایه کوتاه داشته باشیم. برای بافت رج 13 ما اینجا این زنجیره دوم رو اول یه دونه پایه کوتاه روش میبافیم، کار رو برمیگردونیم. حالا این قسمت 13 تا پایه کوتاه میبافیم. از پایه اول شروع میکنیم و به ترتیب روی هر پایه یک پایه کوتاه میبافیم تا 13 تا پایه کوتاه. 13 پایه کوتاه رو که این قسمت بافتیم، پایان رج 2 تا پایه داریم که به صورت کاهشی میبافیم. 2 تا رو با هم یکی میکنیم. از هر پایه یه نخ میگیریم و در آخر همه رو با هم یکی میکنیم و 2 تا پایه تبدیل میشه به یک پایه. پایان رج 13 باید 15 تا پایه کوتاه داشته باشیم. اینجا یه دونه زنجیره میزنیم و نخ رو قیچی میکنیم و ببینید به این صورت گله لاله ما درست شده. حالا باید با رنگ دیگمون دور تا دورش رو ببافیم که این شکل رو در بیاریم. خب حالا برای بافت این قسمت ما اول میایم این رج وسطی که دقیقاً وسط بافت ما هست رو میایم از این اول نخ رو وارد میکنیم و پایه بس میزنیم. به این شکل نخ رو گره میزنیم، میذاریم روی قلاب
و بعد قلاب ببینید این وسطه، از اولین پایه شروع میکنیم و از طرف پشت نخ رو میگیریم و میاریم از روی حلقه روی قلاب ردش میکنیم. حالا نخ ما پشت بافتمونه و از جلو قلاب رو پایه به پایه رد میکنیم، میبریم پشت بافت، این نخ رو میگیریم میاریم بیرون، از حلقه روی قلاب ردش میکنیم و به این شکل بست میزنیم روی بافتمون یا پایه شلال. ببینید قلاب از روی بافت میره طرف پشت، نخمون طرف پشت نخ رو میگیریم میاریم روی بافت و از روی حلقه روی قلاب ردش میکنیم و این بافت رو ادامه میدیم تا برسیم به میانه بافتمون. تا اینجا که بافتیم، حالا از اینجا راهمون رو کج میکنیم تا برسیم به این گوشه به این شکل. خب حالا به اینجا که رسیدیم، حالا میایم دور تا دور بافت رو پایه کوتاه میبافیم به این شکل. این پایه کوتاه رو ادامه میدیم تا برسیم به این سر گلمون و از اینجا راه رو کج میکنیم یا میرسیم به این وسط بافت. خب ببینید اینجا دور تا دور رو بافتم تا رسیدم به این سر بافت و حالا اینجا دوباره پایه شلال یا بست میزنم برسم به وسط بافتم. خب تا اینجا که بافت رو انجام دادیم، حالا میایم داخل این گندمی و نخ میگیریم میاریم از روی حلقه روی قلاب ردش میکنیم. این نخ رو قیچی میکنیم و از داخل این حلقه ترش میاریم، از همون جایی که اومده میبریمش به پشت بافت به این شکل و حالا این قسمت رو دوباره جدا پایه کوتاه میبافیم. ببینید از این سمت میایم نخ رو سر میندازیم، اول بست میزنیم، بعد همین جایی یه دونه زنجیره میزنیم، همین جایی که بست زدیم پایه کوتاه یه دونه میبافیم و به ترتیب پایه کوتاه میبافیم تا برسیم به لبه بافت. اینجا که سر وسط هست 3 تا پایه کوتاه میبافیم و بعد دوباره این سمت بافت پایه کوتاه رو ادامه میدیم. رسیدم به اینجا و یه دونه زنجیره میزنم و نخ رو قیچی میکنم به این شکل میشه. این از بافت گلمون. حالا میریم برای بافت این برگ ها که بافت دوتاشون یکی من یکیش رو میبافم، اون یکیش رو دیگه خودتون از روی بافت همی که توضیح میدم ببافید. اول نخ رو گره میزنم، روی قلاب سر میندازم و شروع میکنم به زنجیره زدن و 26 تا زنجیره میزنم. 26 تا زنجیره رو که بافتیم، از این زنجیره دوم میخوایم بافت رو شروع کنیم و داخل این حلقه های پشتی پایه اول رو بست میزنیم یا پایه شلال میزنیم. میریم داخل پایه نخ میگیریم، از روی حلقه روی قلاب ردش میکنیم. بعد 2 تا پایه کوتاه میبافیم. 1
2. بعد 4 تا پایه نیمه دوبل میبافیم. 1 نخ دور قلاب میریم زیر حلقه نخ میگیریم، 3 تا حلقه روی قلاب رو با هم یکی میکنیم. 2 تا پایه نیمه دوبل، 3 و 4. بعد این قسمت 11 تا پایه بلند میبافیم. نخ دور قلاب میره زیر حلقه، نخ میگیریم میاریم بیرون، 2 تا طی 2 مرحله حلقه های روی قلاب رو یکی میکنیم. به هم ترتیب 11 تا پایه بلند میبافیم. 11 تا پایه بلند رو که بافتیم دوباره این قسمت میایم 4 تا پایه نیمه دوبل میبافیم. 1 یا پایه متوسط، 2 3 4. بعد دوباره 2 تا پایه کوتاه، این سمت قرینه اول بافته. بعد در آخر هم یه دونه بست میزنیم یا پایه شلال. حالا کار رو برمیگردونیم این سمت بافت، هم کار که تا الان انجام میدادیم این سمت هم تکرار میکنیم. الان اینجا من میام روی همین اولین پایه دوباره بست میزنم، بعد 2 تا پایه کوتاه میبافم، 1 2. بعد دوباره اینجا 4 تا پایه نیمه دوبل. خب ببینیم من این بافت رو تکرار کردم. اینجا اول که یه دونه بست زدم، بعد 2 تا پایه کوتاه، 4 تا پایه نیمه دوبل یا پایه متوسط، 11 تا پایه دوبل یا پایه بلند، دوباره 4 تا پایه نیمه دوبل یا پایه متوسط، 2 تا پایه کوتاه، یه دونه بست هم این آخر زدم، یه دونه زنجیره میزنم و نخ رو قیچی میکنم. به این شکل این میشه برگ ما و برگ دوم رو هم به هم شکل میبافیم. این 2 تا نخ رو هم میاریم اینجا پشت بافت و ما بین پایه ها پنهانش میکنیم. برای بافتن ساقه ما اول میایم 60 تا زنجیره میزنیم. به این شکل نخ رو گره میزنیم، روی قلاب سر میندازیم و شروع کنیم به زنجیره زدن و 60 تا زنجیره میزنیم. 60 تا زنجیره رو که زدیم اینجا، حالا از همون پایه دوم شروع کنیم. اینجا پشت بافت داخل این حلقه پشتی و پایه کوتاه میبافیم. روی هر زنجیره یک پایه کوتاه میبافیم تا برسیم به آخر زنجیره ها. به این شکل. خب من تا آخرین زنجیره پای کوتاه رو بافتم. اینجا زنجیره آخر رو داخلش 3 تا پای کوتاه می بافیم. 1 2 و 3 و بعد میایم این طرف بافت و دوباره روی هر پایه یک پایه کوتاه می بافیم تا برسیم به پایان رج. پایان رج که رسیدیم، توی آخرین پایه که اولین زنجیره ما بود که بافت رو شروع کردیم، 2 تا پایه کوتاه می بافیم که با پایه کوتاه اول رجمون بشه 3 تا پایه کوتاه که دو طرف باف که یکی این طرفه یکی هم این طرف، ما 3 تا پایه کوتاه داشته باشیم. خب ببینید رسیدم به آخرین پایه که اول روش رج توش یک پایه بافته بودم و الان اینجا 2 تا پایه می بافم و میام توی اولین پایه رج بست میزنم، یه دونه زنجیره میزنم و نخ رو قطع میکنم و ببینید اینم ساقه گلمون. حالا میایم اینا رو به هم بست میکنیم. 2 تا برگ رو که بافتیم، یکیش رو به این شکل اینجا وصل میکنیم به گل، یکیش رو اینجا وصل میکنیم به ساقه و برگ دوم رو پایین تر از این برگ
به روی ساقه وصل کنیم. حالا برای وصل کردن شما هم میتونید دوغ بزنید که من الان اینجا دوغ زدم و هم میتونید چسب بزنید. خود ساقه هم اینجا پشت گل وصل میکنیم که در نهایت این میشه بوکمارک ما. امیدوارم که این آموزش هم دوست داشته باشین. این دومین بوکمارک توی کانال آموزش رو دارم. بوکمارک اول هم آموزشش رو همینجا میذارم که اگه خواستین برید ببینید. موفق باشید. خدا نگهدار.